زندگی با همه شیرینی خود آن تو باد. شاه فیروزه و اقبال به فرمان تو باد. راه تو باز بود تو به در خانه بخت هر کجا باش خداوند نگهبان تو باد. اگر اجازت سبید من یه شعر و نیم دعا بس در فضایاتی نرم شویم یا سر پرو عروستا روشامر در بعد که هر سی نفر که نتسنوش بس تمنا کنمیده که دو تمفک هر تمخونه دونر از نیم یه رو لگلی در این یک لحظه احساس در این یک لحظه حساس دعایت میکنم ای دوست. هزار اسفند شیرم را برای دود خواهم کرد و با دودش همه دیو و جن و افریت راحت را چو رستم رهبره مردود خواهم کرد. دعایت میکنم ای دوست. همان دستی که کودک را میانی گل اما میداشت این دست موضوع همان دستی که کودک را میانی گل اما میداشت. همان دستی که آتش را گلستان ساخت و نمرود از توانش عقل و ایمان بود. همان دستی که از طوفان مرگ روبرو نوح را بدر آورد و او را از دل شام سیاه بر ساحل صبح ظفر آورد. همان دست خداوندی که مردم بیعتش کردند و برخی قسمتش کردند. همان دست رسول و شاه ملک لافتای و کشوری دارالبقای و خطه حاضر امام ما همیشه بر سر سبزی شما خواهر برادرهای روحانی به زیر چرخ نورانی نگهبان و برغم سوختنها سایبان باشد. سر سبز شما در گیردار زندگانی در امان باشد. دعایت میکنم ای دوست همیشه خوشبختی سربلندی که ما زندگی توفیق نمونه بهترین برای دیگر